خب سلام کنم به شما دوستان از گل شایان هستم و خوش اومدید به آموزش دیگه از دیسکورد JS. توی این آموزش میخوایم بریم قسمت کریت، دیلیت و ست کاتگوری چنل ها رو با هم دیگه یاد بگیریم و ببینیم که اینا قضیهشون چجوریه و چجوری میتونیم اینا رو اوکی کنیم. خب من میرم داخل کامنت، یه کامنت میسازم. شت اینجا یه کامنت میسازم create channel.js. خب یه کانست دیسکورد موسیقی require دیسکورد JS، یه کانست colors موسیقی require colors و هم ماژول دات export name create channel و description create a text channel. Execute a client message. خب یه پرمیشن هم بهش بدیم ببینم من اینجا پرمیشن رو تعریف کردم یا نه. آره اما اشتباه تعریف کردم. clients.commands.getCommand.permission و حالا اینجا let permission مساوی با client.commands.getCommand.permission .to uppercase و این رو تا اینجا دیلیتش میکنم. permission. خب این از این و بریم اینجا یه پرمیشن هم براش تعریف کنیم. administrator. اوکی. حالا اینجا ما میایم یه مسیجری انتخاب میکنیم، یعنی تعریف میکنیم message.content.split if مسیجری. خب ببینید ما اگه مثلا این باشه CMDمون یه مود چنل رو میخوایم که تکست باشه یا وایس و یه اسم میخوایم که خب این میشه مسیجری 0، این میشه مسیجری 1 و این میشه مسیجری 2. خب پس من برای اینکه ببینم اون فرد کامل همه چیز رو وارد کرده اینجا 2 رو بهش میدم، چون که اگه حالا 1 رو وارد نکرده باشه 2 رو نمیتونه وارد بکنه. پس if مسیجری 2 اگه بود، حالا من اینجا میام یه امبد هم بهش تعریف میکنم چنل امبد موسیقی بنجیم discord.message.embed.set colors. چه کالری داریم؟ اوکی. اینجا مثلا رد رو انتخاب میکنم. set other create channel set footer user.username display avatar. این از این و خب فقط میمونه دیسکریپشنش که خب اینجا باید براش تعریف کنیم else اگه مسیجری 2 نداشت channel embed.set description syntax. اینجا حالا من میام
کانسپت میدم به نام perfect مساوی با require bot config. خب سینتکس مساوی با perfect create channel. اینجا هم type و اینجا هم name message dot channel dot send channel embed. و میخوام بعد از یه تایم اوت 5 ثانیه‌ای مسیج دیلیت بشه. حالا اینجا میایم میگیم که message dot google dot channels dot create. اگه درست نوشته باشم. و خب حالا الان اسم ازمون میخواد که ما اسم رو مسیج اریه 1 میذاریم و خب تایپش هم میذاریم مسیج اریه 2. و با این create channel حتی میشه کاتگوری هم ساخت. و اگه نخواین میان براش تعریف میکنین که اگه مسیج اریه 2 کاتگوری بود یا چیزی غیر از وایس و تکست بود بیاد بهش ارور بده. و حالا اینجا میتونید یه ریزن هم براش انتخاب بکنید و حالا دل بخواید میتونید انتخاب بکنید میتونید انتخاب نکنید که من میگم channel request or message.other.tag channel creation. خب الان این فکر کنم باید درست جواب بده به من. node index.js online perfect باتمون هم علامت تعجب بود. create channel تایپش بشه text اسمش هم بشه test channel. اینجا اسمشو من گذاشتم مسیجری 1. خب میام اینجا میگم name یا channel name مساوی با message dot content dot replace perfect create channel مسیجری 1. اینم بذاریم مسیجری بکنم مسیجری 0 و بیاد خالیش بکنم. خب بیام بیش تعریف میکنم if channel name and channel name نامساوی بود با یه استرینگ خالی بیاد این رو برای ما اجرا کنه. else اگه غیر از این بود بیاد همین ارور سینتکس رو به فرد بده. خب حالا من اینجا به جای مسیجری 1 میذارم channel name و تایپش هم میذارم 1. حالا دوباره ران میکنم create channel text channel. میبینی که تست چنل رو ساخت و create channel voice test voice ساخت create channel category test category تست کاتگوری هم ساخت. و خب اینجا وقتی که میسازه میگیم که then
channel embed that set description. چنل شما با موفقیت ساخته شد. message the channel that send channel embed that نه دن دیگه نمیخواد که بیاد مسیج دیلیت بکنه. node index.js میایم دوباره تست میکنیم. create channel text تست رو ساخت اینجاست و گفتش که چنل شما با موفقیت ساخته شد. این از create channel. حالا این دیگه میسازم برای delete channel.js const دیسکورد مسایبه require دیسکورد.js const config مسایبه require .config const colors مسایبه require colors module.exports name delete channel description delete your target channel permission administrator execute client و message. خب اینجا همه چیز براش تعریف کردیم دیگه. گفتیم که فقط پرمیشن ادمنستراتور اگه داشت بیاد بگه که البته چیزی نگه دیگه، سرراست چنل رو دیلیت بکنه. message.channel.delete و حالا همین دیگه، چیزی دیگه نمیخواد، چون که اگه ما بخوایم بعدش بیایم بگیم که چنل با موفقیت دیلیت شد، چنلی نیست، اون چنلی که توش یوز شده دیلیت شده و خب بهتره که چیزی ننویسیم. خیلی ساده است دیلیت چنل. خب میم داخل تست دیلیت چنل دیلیت شد. حالا اینجا دیلیت چنل دیلیت شد، دیلیت چنل و این هم دیلیت شد. خب این هم از دیلیت چنل. حالا میایم قسمت اسمشو میذاریم move channel.js و خب برای اینکه تایم گرفته نشه همه رو میارم اینجا، اما با این تفاوت که اینجا رو میکنم move your target channel و اینجا. خب let parent همون کاتگوری مونه. message dot channel dot parent ID بود فکر کنم. خب میگیم که حالا فعلا پرنتشو بهمون بده، فقط خدای کاتگوریشو بهمون بده. message dot reply بگه نمیدونم این دقیق درسته یا نه، فقط یه تست بکنیم. index.js خب بریم داخل این یه چنل بسازیم. تست اوکی. حالا میگیم که move channel. این کام به درستی کار انجام نمیده. خب ارور میده. بله پرنت چیز نیست، فانکشن نیست، پس ما میگیم پرنت ID. البته فکر نکنم اینم درست جواب بده. move channel اینم اشتباهه. البته این اینجوری نیستش، این اینجوری نمیشه میشه. خب
ببینیم درست جواب میده یا نه. چنل. خب به من آیدی رو داد و اگه من آیدی درسته به من داد. خب میایم براش تعریف میکنیم if parent اگه کاتگوری وجود داشت channel message.channel.set parent فکر کنم اینجوری بود، یادم رفت parents ها رو move channel. ببینیم خب این درست انجام میشه، همین set parent هست اگه اشتباه نکنم. اوکی میایم یه parent ID رو ازش میگیریم و اگه اون parent ID موجود بود بیاد اوکی کنه، چنل رو ببره داخل اون کاتگوری. خب پس اینا رو پاک میکنیم و میگیم let parent ID مساوی با message dot content dot replace، البته نه message dot content dot split let parent ID مساوی با message 1 if parent ID try تلاش کن برای message.channel.set parents ID catch message.reply عملیات با شکست مواجه شد. حالا برای اطمینان هم console.log میکنیم ارورشو، اینجا من ارور اد میدم و خب then message.reply done loading this.js این داخل main test move channel به این کاتگوری آیدی و همینجور که دیدین به درستی کارش رو انجام داد و چنل رو بردش به اینجا. حالا من میام میزنم create channel text that's a test و خب اینجا میسازه و میام اینجا میگم که move channel اینجا و خیلی ایزی میبرتش و اینم delete channel این رو هم دیلیت میکنه. خب دوستان امیدوارم که از این آموزش لذت برده باشید. ممنونم که تا اینجا همراهمون بودید. اگه از این آموزش خوشتون اومد لایک و سابسکرایبتون نره. مرسی که تا اینجا ویدیو همراهمون بودید. تا ویدیو بعدی خدا نگهدار.